درود و مهر به شما عزیزان، خوش اومدید به راز، جایی که گاهی یه غزل راهی رو نشون میده که ساعتها فکر کردن هم به اون نمیرسه. امیدوارم امروز هر جا که دلت خسته شده روزنه‌ای از آرامش و امید پیدا بشه و تا پایان این پیام با حسی روشن‌تر از ابتدا همراه باشی با من. اگر این غزل، این پیام شما رو به اینجا رسونده، شاید وقتش رسیده که یه کمی عمیق‌تر به اتفاقهای زندگی نگاه کنی. قبل از اینکه پیام امروز رو بخوایم شروع کنیم، آرزو میکنم خداوند دلتو از اضطراب‌های بیهوده سبک کنه و راهی که به خیر و آرامشت ختم میشه رو پیش رود باز کنه. امیدوارم اگر چشم انتظار خبری هستی، بهترین خبر در بهترین زمان بهت برسه. اگر تو تصمیمت مرددی، روشنی و اطمینان نصیبت بشه و اگر دلت از دوری یا دلتنگی سنگین شده، مهر و آرامش جای اونو بگیر و آرزویی که در قلبت داری خداوند بهترین تقدیر رو برات رقم بزنه. من خواستم با این مقدمه ذهنتو آماده کنم برای پیام امروز. سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که تصور و تجسم کنی. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل امروز. غزل 253 از لسان غیب. حافظ شیرازی میگه: ای خرم از فروغ رخت لاله زار عمر، بازا که ریخت بی گل رویت بهار عمر. از دیده گر سرشک چو باران چکد رواست، کاندر غمت چو برق بشد روزگار عمر. این یک دو دم که مهلت دیدار ممکن است، دریاب کار ما که نپیداست کار عمر. تا کی می صبوح و شکر خواب بام داد، هوشیار گرد هان که گذشت اختیار عمر. دیدر گذار بود و نظر سوی ما نکرد، بیچاره دل که هیچ ندید از گذار عمر. اندیشه از محیط فنا نیست، هر که را بر نقطه دهان تو باشد مدار عمر. در هر طرف ز خیل حوادث کمینگهیست، زان رو عنان گسسته دواند سوار عمر. بی عمر زنده ام من اینو بس عجب مدار، روز فراق را که نهد در شمار عمر. حافظ سخن بگوی که بر صفحه جهان، این نقش ماند از قلمت یادگار عمر. بریم سراغ تعبیر و تفسیر این 9 بیتی و در ادامهش پیام و فال این غزل. توی بیت اول حافظ میگه: ای خرم از فروغ رخت لاله زار عمر، بازا که ریخ بی گل رویت بهار عمر. حافظ میگه تمام زیبایی و شکوفایی زندگی از حضور محبوب سرچشمه میگیره. وقتی اون نیست انگار بهار زندگی و اون تراوت هم نیست و اون تراوت و سرزندگی جای خودش رو به پژمردگی داده. محبوب تنها یک انسان نیست توی دیدگاه عرفانی. میتونه خداوند، حقیقت، آرامش یا معنای زندگی باشه. خیلی از ما تصور میکنیم که خوشبختی در داشتن امکانات بیشتره. حافظ همینجا تو همین بیت به من و تو گوش زد کرد که اگر پیوند انسانها با سرچشمه عشق قطع بشه، حتی در میون فراوونی هم احساس خلأ خواهی کرد. پس نتیجه میگیریم این بیت دعوتیه برای بازگشت به اون چیزی که واقعا به زندگی جون میده. برای هممون پیش اومده چیزی و مدتها در سر داشتیم، تمنای به دست آوردنشو داشتیم، بعد که دیدی بهش میرسی، به دستش میاری، بعد یکم ذوق میکنی، یه چیزی گوشه ذهنت میگه خب حالا که چی؟ بعد اولین چیز و راحت ترین راهکار اینه که بریم دنبال خواسته بعدی. این یه خلاییه
که احساس میکنی بعضی موقع با خرید کردن، بعضی موقع با انجام یا ورود به یک رابطه جدید، نمیخوام مثال بزنم چون بی پایانه و از موضوع اصلی خارج میشیم. توی بیت دوم میگه از دیده گر سرشک چو باران چکد رواست، کن در غمت چو برق بشد روزگار عمر. میگه اشک ریختن در فراق محبوب طبیعیه، چون در زمان نبود اون زندگی میبینی که جز حسرت چیزی باقی نمیذاره. حافظ غم رو انکار نمیکنه، نمیخواد اینجا بگه که غمی وجود نداره، داره اونو تبدیل به تجربه عمیق از عشق میکنه. اما این اندوه و غم درش هشداری نهفته است، اینکه مبادا سالهای زندگی و اونقدر بخوای صرف خواسته ها بکنی که اصلا متوجه نشی چی شد و چی گذشت. توی بیت سومی که میگه این یک دو دم که مهلت دیدار ممکن است، دریاب کار ما که نپیداست کار عمر. مشخصه، میگه تا زمانی که فرصت دیدار هست باید اونو غنیمت بشماریم، چون هیچ کس نمیدونه داستان زندگی و عمر به چه صورته و کی پایان میپذیره برای هر نفر. و پیام به شدت مهمه، اینکه ارزش لحظه اکنون رو بدونیم. خیلی از آرزوها رو به فردا موکول میکنیم، در حالی که فردا تضمین نشده است. اگر دل برای به دست آوردن، حرفی برای گفتن یا فرصتی برای مهربونی هست، بهترین زمان همین امروزه. توی بیت بعدی میگه تا کی می صبوح و شکر خواب بام داد، هشدار گرت هان که گذشت اختیار عمر. حافظ میگه تا کی میخوای در خواب غفلت باقی بمونی؟ بیدار شو، اختیار عمر آروم آروم داره از دستت میره. این بیت تنها در رابطه با خواب نیستش دیگه، در رابطه با خواب ذهنه، در رابطه با خواب دله. غرق شدن توی عادتها، تعویق انداختن تصمیم‌های مهم و وابستگی به گذشته یا ترس از آینده، همگیشون یه نوع خوابه. حافظ انسان رو به بیداری و آگاهی و مسئولیت پذیری داره دعوت میکنه. دیگر گذار بود و نظر سوی ما نکرد، بیچاره دل که هیچ ندید از گذار عمر. محبوب از کنارش گذشته اما نگاهی بهش نکرده و این بی‌توجهی دل حافظ رو شکونده. میگه همه ما گاهی احساس نادیده گرفته شدن رو تجربه کردیم و این رنج بخشی از مسیر رشد. گاهی سکوت یا فاصله انسان رو به یک شناخت عمیق‌تر از خودش میرسونه و وابستگی‌های ناسالم آشکار میشه. بیت ششم میگه کسی که تمام توجهش به زیبای محبوبه، دیگه از نابودی دنیا و فنا شدن عمر هراسی نداره. حالا یعنی چی؟ میگه وقتی انسان یه هدف خیلی بزرگی توی زندگیشه، این ترسای روزمره، نگرانی‌های کوچیک و فانتزی دیگه اون قدرت خودشو از دست میده. حالا بیا اینجا ببینیم اون هدف چی میتونه باشه. اون ایمان و عشق و معنا رو آیا توی زندگی پیدا کردیم؟ اون آرامش واقعی آیا امروز تو زندگی ما حضور داره که از یک سری از مشکلات لوکس و فانتزی امروزمون نخواهیم بترسیم؟ تو بیت هفتم میگه هر گوشه زندگی یه حادثه‌ای در کمینه و عمر مثل یک اسب بی‌مهار داره با شتاب پیش میره. یعنی چی؟ یعنی زندگی اصلا به هیچ وجه قابل پیش بینی نیست. مگه میشه تو مثلا یه برنامه‌ریزی واسه هفته آینده کرده باشی، چند تا موضوعی که اصلا هیچ برنامه ریزی نشده باشه بهش میگن حوادث غیر مترقبه؟ هر چی میتونه باشه. خب نه، اصلا منظور حوادث ناگوار نیست، منظور یک سری از برنامه‌های از پیش تعیین نشده. و چجوری میشه که انسان بخواد به جای نگرانی دائمی درباره آینده بخواد اونو با آگاهی تغییر مسیر بده؟ چجوری امکان پذیره این که من و تو پذیرش یک سری از حوادث رو بخوایم به دست بیاریم، اون چیزایی که حتی در حیطه اختیارات و تصمیمات ما نبوده؟
بیت 8 حافظ میگه توی روزهای فراغ گرچه زنده بوده اما اون روزها زندگی واقعی نکرده. حالا یعنی چی؟ یعنی زندگی واقعی تنها نفس کشیدن نیست. انگار انسان از عشق، امید، هدف، یک سری ارتباطهای با کیفیت انگار فاصله میگیره. ممکنه سالها زندگی کنی اما احساس زنده بودن نداشته باشی و داره دعوتت میکنه برای بازگشت به شور و معنای زندگی. توی بیت 9 و آخره که میگه حافظ سخن بگو که بر صفحه جهان این نقش ماند از قلمت یادگار. حافظ در پایان میگه سخن نیکو بگو، سخن خوب بگو، یه حرف بزن چون قراره ازت به یادگار بمونه و اثرگذار باشه. حالا چیه اون ماجرا؟ ثروت، شهرت و موقعیت روزی از بین میره، اما کلام نیک، اخلاق خوب و اثری که در دل دیگران تأثیر بذاره سالها میتونه جای خودشون میون قلبها باز کنه و این کاریه که خود حافظ انجامش داده و میراثی نیک از خودش به یادگار گذاشته. حالا بریم سراغ تعبیر و پیام این غزل. این غزل بیشتر از هر چیز یادآور ارزش همین لحظه اکنونه. داره به ما یاد میده که عمر سرمایه‌ای محدود و بازنگشتنیه. اگر اونو صرف غفلت و تعلل و یا دلبستگی‌های بی‌ارزش کنی، روزی با حسرت به گذشته نگاه میکنی که دیگه فایده ای نداره. توی نگاه حافظ زندگی زمانی معنا پیدا میکنه که با عشق و آگاهی و حضور همراه باشه. انسان تا زمانی که فرصت داره باید حقیقت رو پیدا کنه و مهر بورزه و از زیبایی زندگی غافل نشه. سخته دیگه، سخته. برای انسان مدرن، برای انسان امروز این پیام از همیشه ضروری تره. توی دنیایی که ذهن ما مدام بین گذشته و آینده سرگردونه، خیلی از لحظه های ارزشمند من تو از دست میدیم. استرس، شتاب، نگرانی اجازه نمیده طعم واقعی زندگی رو بچشیم. حافظ داره من و تو رو دعوت میکنه که لحظه اکنون رو جدی بگیریم، روابطمون رو عمیق‌تر کنیم، تصمیم‌های مهم رو به تعویق نندازیم و قدر حضور عزیزانمون رو بدونیم. نتیجه این غزل امیده، نه ناامیدی. حافظ نمیخواد از کوتاهی عمر من و تو رو بترسونه، میخواد ما رو به بیداری برسونه. میگه هر روزی که با عشق و آگاهی و صداقت و مهربونی سپری بشه، ارزشی فراتر از سالها زندگی بدون هدف داره. شاید راز خوشبختی همین باشه که امروز بهترین فرصت برای زندگی کردنه. یه کمی عمیق‌تر بخوایم به لایه‌های پنهون این غزل نگاه کنیم، تفاوت بین زنده بودن و زندگی کردنه که توی بیت ها بهش اشاره کردیم. حافظ بارها به گونه‌ای داره اشاره میکنه که ممکنه انسان از نظر جسمی زنده باشه، اما اگر از عشق و معنی و حقیقت یا حضور قلب دور بشه زندگی واقعی رو تجربه نمیکنه. توی این نگاه محبوب نماد هر حقیقتیه که روح انسان رو بیدار نگه میداره. برای یه نفر خداه، برای یکی دیگه عشق، برای یکی دیگه هدف و رسالتی که توی زندگیش پیدا کرده. راز پنهون این غزل اینه که ارزش عمر با تعداد سالها سنجیده نمیشه، بلکه با کیفیت حضور انسان توی لحظه اندازه گیری میشه. هرچی انسان آگاهتر و مهربونتر و نزدیکتر به حقیقت زندگی باشه، عمرش پربارتره، حتی اگر کوتاه باشه. و برعکس سالهای طولانی بدون معنا در نگاه حافظ چیزی جز عبور زمان نیست. و بریم سراغ فال این غزل، چیزی که وعدش رو داده بودیم.
اگر با نیتی این پیام بهت رسیده، شاید نخستین پیام اون این باشه که اکنون زمان توجه به فرصت‌هایی که هنوز در اختیار داری. یکم عاقلانه، آگاهانه یه نفس عمیق بکش، ببین دور و برت چی داره میگذره. موقعیت کاری، عاطفی، احساسی، چیزی هستش که تو مرددی، چیزی هست که تو دودلی. آیا تازگی‌ها پیشنهادی رو رد کردی؟ آیا فرصتی رو برای عمیق‌تر شدن به زندگی گذاشتی کنار؟ چند بار تا حالا خواستی یه کتابی رو شروع کنی بخوندن؟ چند بار تا حالا خواستی ورزشی رو یا دوباره شروع کنی یا از ابتدا بخوای بری دنبالش؟ سکوت میکنم که یکم فکر کنی بهش. ممکنه مدتی درگیر دلتنگی باشی، مدتی انتظار یا تردید رو تجربه کردی، اما این فال داره بهت یادآوری میکنه که همیشه راهی برای آغاز دوباره وجود داره. اگر تصمیم مهمی پیش روی شماست، بهتره که با آرامش، آگاهی و دوراندیشی بررسیش کنی و اجازه ندی ترس و تعلل فرصت‌های ارزشمند تو رو ازت بگیره. این فال نشونه‌ای برای بهتر شدن. قدر روابط صادقانه و کسایی که با حضورشون به زندگیت معنا میبخشن و بدون. اگر از کسی دور شدی یا دلخوری بین شما ایجاد شده، همین الان فرصتی مناسب برای گفتگوه. بخشش یا برداشتن قدمی به سوی اون میتونه آشتی رو بین شما به وجود بیاره و خیر و برکت درش هست. در نهایت فال این غزل بیشتر از اون که نوید رخدادی بیرونی رو بده، دعوتی به یک تحول درونی رفیق. هرچی ارتباط تو با امید و ایمان و عشق و حقیقت زندگی عمیق‌تر کنی، مسیر پیش روت روشن‌تره. شاید پاسخ نیت تو دقیقاً تو همین تغییر نگاه نهفته باشه. اینکه به جای ترس از آینده با اعتماد، تلاش و قلبی امیدوار قدم بعدی رو برداری. دیگه چه چیزی سخاوتمندانه تر از این پیامی که برای من و تو داره؟ اتفاقی از بیرون قرار نیست رخ بده، فقط به درون خودم بخوام نگاه کنم و زاویه دید خودم رو به زندگی یه کمی تغییر بدم. این بود پیام امروز. اگر تا این لحظه همراه راز بودی، از صمیم قلب ازت ممنونم. اگر این پیام برات مفید بود، با لایک کردن و اشتراک گذاری اون میتونی از راز حمایت کنی و این پیام های ارزشمند رو به افراد بیشتری برسونی. تا دیدار دیگه مراقب دل و اندیشه و لحظه های ارزشمند زندگیت باش. پوینده باشی و پایدار.